خب سلام، کاوه هستم و توی این اپیزود میخوام بریم سراغ مابقی بحث فانکشن. آره دیگه ببندیمش. ولی همونطور که تو داک میبینیم خودش اول به بحث اینلاین فانکشن ها اشاره کرده که میتونه که توی این بحث چیز خیلی باحال باشه توی های اوردر فانکشن ها و خودش لینک زده که ما باز میکنیم و میریم اول سراغ اینلاین فانکشن ها. اینلاین فلسفهش اینه، چون حالا نه تنها توی هایر اوردر فانکشن ها تو جای مختلف میتونی از اینلاین استفاده بکنی. نکتهش چیه؟ اینلاین فانکشن چون تو وقتی فانکشنی رو کال میکنی واسش استک رزرو میشه توی مموری. یعنی حالا با بحثای کامپایلری و فلانه که حالا زیاد مهم نیست، ولی تو میتونی فانکشنی رو اینلاین بکنی که کاری که در کد میشه اینطوری میشه که جایی که اون فانکشن کال شده دیگه فانکشن کال نمیشه. موقع کامپایل بایت کد بادی اون فانکشن اونجا کپی پست میشه، یعنی انگار اکسپرشن میشه، دیگه فانکشن کالی، دیگه فانکشنی در کار نیست و انگار اون چند خط کدی که تو بادی اون فانکشن بوده اونجا کپی پست میشه. خب هم یه خوبیج داره که دیگه استک رزرو نمیشه، کد معمولی ران میشه، یعنی کدت خوشگل‌تر میشه چون بس اصل درای دیگه don't repeat yourself. ما فانکشن می‌نویسیم که یک کار فقط یک بار نوشته بشه، یک لاجیک، هی چند بار ننویسیم جای مختلف. ولی یه داونساید هم داره، اگر اون فانکشن سنگین باشه تو یهو حجم بایت کد تو خیلی زیاد میکنی. واسه همین تو یکی از ویدیوهایی که یکی دو سال پیش روی چنل اندروید گذاشته بودن، تا بانو فلورینام بود، میگفت که آقا فانکشن هایی که در حد 2-3 خط کد رو اینلاین بکنید، فانکشن های خیلی بزرگ رو چیز نکنید، اون کار رو نکنید. واسه همین باعث میشه که سایز مثلا خب سایز APK تو اون لحظه تو اون سناریو بالا میره مثلا. بس اینلاین از اسمش مشخصه، اینلاینش میکنه که دیگه فانکشنی نباشه در نهایت. خب میگه که خب هر فانکشن یک آبجکت که capture a closure. A closure is a scope of variables that can be accessed in the body of the function. Memory allocation both for function object and classes and virtual call introduce runtime overhead. But it appears that in many cases this kind of overhead can be eliminated by inlining the lambda expression. چون آبجکت رزرو میشه، چون این فانکشن کال که میکنی باز باید یک کلاس ساخته، یک انانیمس کلاس اگه اشتباه نکنم ساخته میشه و یک آبجکت ازش در نهایت گرفته میشه. چون خب توی JVM همه چیز کلاس بیس دیگه اگه اشتباه نکنم. آره فکر میکنم. در نهایت من کمرم خسته شد. واسه همین میگه که آقا یه سری اوورهد داریم دیگه واسه بحث این فانکشن و اینا، بخصوص توی هایر اوردر که اصلا آبجکت الوکیت میکنه. میگه که آقا بیا چیزش کن دیگه، مثلا آقا بحث لاک که مثلا ببین یه لاکیه که البته چیز بادیشو یکاش میدیدیم، یه لاک الیه که فور میگیره اجرا کن زمانی که لاک باشه، در واقع یه همچین حالتی. یکم شبیه کارهای اون بحث سینکرونایزیشن و مثلا یه سری کارا که ما معمولا از لاک استفاده میکنیم که مثلا ریسورس رو به صورت اتمیک این فانکشن مثلا اجرا بشه و ریسورس ازش گرفته نشه، یه همچین حالتایی که instead of creating a function object for the parameter and generating a call, the compiler could emit the following code فلان to make the compiler to this. یعنی تو یا میتونی اینطوری بذاری که آبجکت درست کنه از این مسخره بازی ها، یا اینکه نه این شکلیش بکنه که مثلا بگه آقا لاک کن، خب l.lock ترای کن فور، در نهایت آنلاکش بکن l رو l لاک آنلاک میشه، یه همچین حالتی در نهایت. مثل اینکه لاک یکی از احتمالاً فانکشن های خود کاسین فکر میکنم باشه، اگه باشه من باید اینجا ببینمش دیگه. لاک که نمیبینمش، شاید توی کتابخونه کروتین یا اونورا باشه، چون خب بحثای آسینک تسک و اینا مطرح میشه دیگه
فکر میکنم. بگذاریم. یا میگه آقا mark the function inline modifier. در واقع خب inline فان لاک و بادی و خب همونطور که گفتم این چون پارامتر آخرش فانکشنه، تو میتونی اینجوری به صورت لامدایی بیرون بنویسی و پارامتر لاک رو اونطوری میدی، تی ریترن میکنه که یه بادی هم میگیره فلان. The inline modifier affect both the function itself and the lambdas passed to it. All of those will be inlined into the call site. یعنی inlined میشه جایی که داره کال میشه. Inline may cause a generated code to grow. همون حرفی که زدم. واسه همین باید توی reasonably way این کارو بکنیم. واسه همین avoiding inlining large function. Payoff performance especially for megamorphic call site inside loops. دیگه با قولی دیگه ناجور میکنم. ولی گاهی اوقات خب یه سری رو ما میخوام اینلاین نشن دیگه. مثلا این فانکشن داریم چون میگه که if you don't want all of the lambda passes to an inline function be inlined، مثل اینکه by default وقتی فانکشن اینلاین میکنی آره دیگه بادی هم اینلاین میشه. خب اگه بخوای این کارو نکنی باید صراحتاً بگی دیگه اینو اینلایند بکن. حالا نباشه اینکه اسمشه عذر میخوام اینو چیز میکن، ولی اونو باید نان اینلاین بکنی که این شکلی بشه. نان اینلاین بکن. اوکی. If an inline function has no inline function parameter and no refined type parameter, the compiler will issue a warning. Since inlining such function is very unlikely to be beneficial. You can use the مثلا suppress annotation فلان کن if you sure the inlining is needed. جالب بود. حالا به ریفاین تایپ هم میرسیم بهش، اون بره ولی خب این دوتا رو حفظ بکن فعلا متاسفانه. ریفاین تایپ حالا دقیق یاد نیست، ولی خب بذار همونجا برسیم فکر بگیم بهتر باشه. خب non local return in Kotlin you can only use a normal unqualified return to exit a named function or anonymous function. پس لامدا رو تو نمیتونی بای دیفالت مثل این ریترن بکنی. cannot make. آره دیگه چون این یک named یا unnamed فانکشن نیست، یک لامداه. پس فرق وجود داره بین لامدا و فانکشن. To exit a lambda, use a label. A bare return is forbidden inside a lambda because the lambda cannot make the enclosing function return. چون نمیتونه اون ریترنه در نهایت ریترن اینو مثل اینکه کال بکنه، واسه همین اینطوری میشه. خب حالا در واقع بس اون داستانش اون بود، ریترن این کار نمیکنه فلان. But if the function دیگه اینلاینش بکنی رسما این ریترن همون میشه دیگه در نهایت. یعنی میگه نه so it's allowed. اصلاح میکنم. خب such return located in a lambda but existing in the enclosing function are called non-local returns. This sort of construct usually occur in loops which inline function often enclosed. has zeros زده که این زده for each. For each فلان return false return from has zero. for each هم اینلاینه مگه؟ دزا یکم دفینیشنش رو نگاه بکنیم. اینجا باشه احتمالش زیاده. دزا توی کالکشن هاست آره اینلاینه و یه دونه اکشنی که صحبتشو کردیم، یه اکشن گرفته که خب دیفالت اینم اینلاین میشه. این هم چون یک میتونه البته این فانکشنه و این گونه ریترن تونست بکنه. یه لیست لامدا جالب بود. بگذاریم.
Note that some inline function may call the lambda passes to them as parameters, not directly from the body function. مثلا ببین مثلا رانبل override کرده تو متد خودش بادی رو. But from another execution context such as a local object or nested function. In such cases, non-local control flow is also not allowed in the lambdas. دوباره not allowed میشه. To indicate that the lambda parameter of the inline function cannot non-local return, mark the lambda parameter with crossinline modifier. پس کراس اینلاین این بود فلسفهش. من هیچ وقت بالاخره بعد سالها کراس اینلاین فهمیدم داستانش چی بود. برای زمان اینلاینیه که میخواد اون تو اون ریترن بشه. یعنی این بادی هر جا ریترن بکنه میاد بالا فانکشن رو ریترن میکنه. خیلی قشنگ بود. not allowed yet. البته میگه بریک و کانتینیو هنوز اویلیبل نیستن، فقط ریترن اویلیبله، ولی پلن داریم که ساپورتش بکنیم. کراس اینلاین رو من بالاخره فهمیدم. yes چون البته رسیدیم بستم، ولی چون تو اون فانکشنم داشت باید بازش کنم دیگه. باید باز کنیم یکم پرکتیکال ببینیم. چون تو این همین مثال آن آیویی که زده بودم توش کراس اینلاین داشتیم دیگه. بیا یه بار دیگه متد رو بخونیم الان با هم. بس ببین ساسپندبل اینلاینه. البته این فکر کنم خطرناک باشه. چرا؟ چون این اکشنه ممکنه یک متد خیلی هیوجی باشه. من به دلم افتاده که این خطرناکه. یادم باشه از محمد بپرسم. من حس میکنم یکم خطرناکه اینلاین کردن این فانکشن. بگذاریم. بس اینلاین کرد که الان فهمیدیم یعنی چی. و این کراس اینلاین اکشن این یعنی اینکه آقا اگه تو اکشن بریک کاری چیزی ریترن چیزی کرد، چون یه ریترن تی هم داره دیگه، میتونه ریترن میتونه بکنه. واسه همین اون اکشنه اگر چیزی توش ریترن بشود، این اصلا خودش داره اینو ریترن میکنه. ریترن شد. بگو من تو اپیزود قبلی من ریترن تیو برداشتم همه چی اوکی بود ولی نبود. بذار من تیو پاک میکنم بچه ارور بهم نمیده. من این فانکشن تعریف کردم که هیچی ریترن نمیکنه ولی توش ریترن رو استفاده کردم. عجیبه، با عقل سلیمم در تضاد شد. اینم یادم باشه بپرسم از یکی. بذار یه علامت بذارم. اصلا من همونو پاک میکنم یادم میمونه دیگه. ویدیوهای بعدیمو دنبال کنید، احتمال تو ویدیوهای بعدی بگم داستانش چی بود. خب بریم ادامه کنیم. نه فهمیدیم دیگه. خب کراس اینلاین پس فلسفه‌اش اینه که این هر جا ریترن بکنه کلا هولی شت اینم ریترن نداره. البته این کلا ریترن نداره، باز اون منطقی بود. البته خب نه، ممکنه این آبجکتش یه دونه اوورراید باشه که یه متدی باشه که چه ریترن بکنه چه ریترن نکنه، ولی انگاری یعنی توی مثلا متدی ببین مثلا یه متد معمولی مثل این که ریترن نداریم، ریترن اویلیبل واسه ما. پشما من اگر یعنی پس بیارم اینجا باید بهم ارور بده که این هیچ وقت اجرا نمیشه. آره آنریچبل. اینو نمیدونستم. راست میگه یونیت دیگه. بالاخره تو ریترن تایپش یونیته. من فهمیدم داستان چیه. ببین ریترن تایپ یونیته. خب اینو که من پاک کردم یعنی الان ریترن تایپش یونیت هست. خب وید کانتکست چی ریترن میکنه؟ کنترل جی وید کانتکست تی ریترن میکنه در واقع اون هم که یه کانتکست میگیره و یه ساسپندبل فانکشنی که توی کوردینسکوپ به صورت اکستنشن فانکشن کال شده. یعنی من میتونم بگم که
دات فلان. نه نشد آخه. نه کروتین اسکوپ دات رو اسکوپ دیس، یعنی در واقع اینطوریه دیس دات اکشن. چرا؟ نه ببخشید دوباره گند زدیم. خوب درسمون رو نخوندیم. بذار یه بار کنترل جی تایپش ببینیم. میگه که یه دونه بلاک میگیرم، یه بلاکه که هیچی نمیگیره، تی بهت میده و روی کروتین اسکوپ هم سوار شده. ساسپندبلش که به خاطر اینکه ساسپند فلان این هیچی، ولی میگه که رو کروتین اسکوپ سوار شده. آخه اون دیس هم کروتین اسکوپ دیگه، بعد چرا اونطوری شد؟ چرا در واقع یک اکستنشن، الان بلاک یک اکستنشن فانکشنیه روی کروتین اسکوپ که این دیس یک کروتین اسکوپه. اینش هم عجیبه واسه من. کروتین اسکوپ، کروتین کانتکست که گرفته، اینم که اسکوپشه ولی دیس رو نفهمید. اینش یعنی اگر نشد چون بلاک سب کن. نه دیگه او گرفتم. چرا؟ نگاه کن این خودش بلاکه. در واقع من اگر اینو چیز بکنم میشه در واقع نکن بلاک. خب این میشه. حالا پس میتونم اینو، البته خب الان که اسکوپی ندارم، دیس الان بهم چی میده؟ ویو مدل رو میده. میتونم بگم که چی دات فلان دیگه همچین حالتی، چون بلاک الان اینه. شایدم چرت گفتم، حالا مهم نیست. الان بازم میگم ما که عالم در نیستیم، همین که داریم یاد میریم جلو خودش زیروست. بس ما همیشه میتونیم ریترن بکنیم، ولی اگر ریترن، یعنی من حتی اگه بگم که آقا ریترن کن 1، نه دیگه گیر داد، چون یونیته. الان دارم اینت ریترن میکنم، ولی اینو من واقعا نمیفهمم. جنریک تایپ یعنی استثناء هم که چیز نمیکنه. جالب شده، داریم چیزای باحالی یاد میگیریم. بگذریم. خب بحث ریفایند تایپ میگه آقا داستان اصلیش اینه که این تی که هست، همیشه صحبتشو میکردیم، گاهی اوقات نیازه که به عنوان پارامتر هم در واقع sometimes you need to access a type passed as parameter. در واقع اون تایپی که به عنوان چیز فرستادی رو مثلا اینجا اینو میخوای بهش دسترسی پیدا بکنی. مثلا بیا همینو مثال بزنم، فکر کنم چیزی بریم توی آیدیا. من اینو میبندم، نه انریسیلیو رمم به فاک فلان نره، بستشو کنیم با کنترل کی میده. خب ببین این تیرینوت. خب من ریفاین نکردم. چی شد؟ نه یه لحظه صبر کن. Here's you walk up a tree to use a reflection to check where. البته رفلکشن هم نمیدونم چه، اینم یادم از یه ویدیو راجعش درست بکنیم یادش بگیریم. It is fine but the call side is not very pretty. call sideش میگه خوشگل نیست. چرا؟ چون find parent of type کلاس داری بهش میدی، تایپشه، باید اینطوری کارش بکنی. A better solution could be simply pass a type to a function. یعنی این شکلیش، چون آرگومان اونطوری که نمیگه، یعنی صرفا اون جنسشو میخوایم دیگه. ولی اگه ریفاین تایپش بکنیم مشکل ما حل میشه که با این کار این لاینش هم حتی کرده. جالب بود. در واقع اون تیه رو، فانکشنی که رو تی داره کال میشه، ریفایندش کرده که بتونه دیگه اینطوری پاس نده تو و همینجا دوباره بتونه دوباره از تیه استفاده بکنه. دوباره enable inline function support refined types so you can write something like this. بذار کپی داره، من یکم ویچ پوزی نرم. میخوام ببینم که اگر اینلاین رو
توی جای اشتباهی بود، توی اینجا تعریفش نکنم، بیرون تعریف بکنم. حالا اگه من اینو پاک کنم نه حتما باید ریفایند باشه. پس چشام داره میسوزه دیگه. Only type parameter of inline function can be refined. چرا؟ جالبه از نگاه کامپایلری مثلا. چرا؟ ببینیم توضیح چی داده. خب the code will qualify the parameter with refined modifier to make it access inside the function almost as if it were a normal class بریتانیایی گفتم. Since the function is inline, no reflection is needed and normal operation like فلان or فلان are not available for you to use. کلا رفلکشن بحث جالبی ها. از این سنس فکر کنم خیلی جنرالش کرده اینطوری. اونو میگه رفلکشن چون ببین مثلا از به قولی حالت چیز داره دیگه، ایز و از که واسه این بود که مستقیم دیگه این لاینش نلتت باز از داره. گفت که نمیتونه استفاده بکنه که بعد چرا داره. is and as are now available for you to use. No reflection needed and normal فلان is available for use. گرفتم. Thought reflection may not be needed in many cases. You can still use it for parameter. مثلا این اینطوری کرده بعد t.member بعد فلان کرده string builder member of join کرده فلان. خب چشم داره میسوزه دیگه. Normal function not marked as inline cannot be refined parameter. A type that does not have a runtime representation, for example, a non-refined type parameter or fictitious type like nothing cannot be used as an argument for a refined type parameter. Non-refined type پس نمیتونه non-refined type parameter استفاده بشه و فلان بسیار. حالا بگذاریم اینا یوز کیس های خاص خودش. The inner modifier can be used as accessors of property that don't have backing field. backing field منظورش چیزی دیگه. مثلا ما نسخه میوتیبلش رو یعنی اونی که ست داره رو پرایوت تعریف میکنیم. من رسیدیمو بازم بستم. مثال بارزش توی همین داستانایی که ما استفاده میکنیم. بریم تو کامپوز نیوز بکینگ. یه بکینگ خوشگل بهت نشون میدم. ببین اینی که میوتیبل استیت پرایوته، ولی اونی که در واقع یعنی رید اونلیه پابلیکه و مثلا میتونن ببینن کسایی دیگه و اینو ابزرو میکنن دیگه، دیگران نمیتونن تو این بنویسن. اینو میگن بکینگ فیلد. همین. خب اینجا مثلا خب اینو بکینگ فیلد you can annotate individual property accessor. فو از جنس کلاس فو تایپش inline get inline set که اینو کرده. Also you can annotate the entire property میشه inline کرد which both فلان. At the call site inline accessors are inlined as regular inline functions. دیگه فانکشن کال هم نمیکنه، حتی get و setش رو فانکشن کال نمیکنه. قشنگ بود. اینو نمیدونستم که اصلا وریبل رو هم حتی میشه این. البته میگه که بکینگ فیلد نباید باشه دیگه در نهایت. جالب بود. You don't have backing field, you can فلان. خب restriction for public API inline. یه سری مثل که restriction داریم when an inline function is public or protected but not part of a private or internal declaration, it is considered a module public API. It can be called in other module and is inlined as such call site as well. توی ماژول تو اسکوپش ماژول در نظر میگیره. This
impose certain risk of binary incompatibility caused by change in a module that declared a inline function and not recompile after the change. They eliminate of the risks such as the non of a module. Public API inline function are not allowed to use non-public API declaration, private and internal declaration. چون داره کپی پیست میکنه خب اون چیز میشه داستان میشه دیگه. And their parts in their body. An internal declaration can be annotated with at @, which allows in use the public function when an internal inline function is marked as its body is checked too, as if it were public. helpful بود. دمشون گرم. بریم ادامه فانکشنامون دوباره. خب بس دیدیم که داستان اینلاین و کراس اینلاین و این هزار تا کوفت زهرمار چیه؟ lambda expression and anonymous function. البته anonymous function اینا رو که دیدیم ولی خب بریم ادامه. lambda expression and anonymous function are function literal. بذار ببینیم ترجمه فارسیش چی میشه برای خودم جمله شد. translation. گردنم هم درد گرفت. اصلا هزار جمله توبه لفظی. لفظاً توبه است. literally یعنی در لفافه در لفظ. قبلا سلکت میکردی گوگل نشون میداد که به معنای واقعی کلمه فانکشن هم باشه. function literals all functions that are not declared but pass immediately as an expression. فانکشن هست ولی بله به قول امونا یه چیزی به قول امونا رو دو داد بذار بگذاریم. نمیدونم چی دیدن که داد بیداد میکنم ولی خب بقولمون دیگه بگذاریم. خب ولی فانکشن هم هرچند تو تعریفش نکردی. consider following expression میگه که خب مکس داری میگیری بین استرینگز و بین در واقع این. بعد میگه خب the function max is a higher order function چون خب یه دونه لامدا گرفته. The second expression is a function called a function literal which is equal to the following named function. Fun compare A و B یعنی میگه معادل اینه which is equal to function این یعنی این همون اینه. خب خیلی زیباتره که تو به جای اینکه یه جای دیگه فانکشن تعریف بکنی دونه لامدا تعریف بکنی و پاس بدی پایین. زیبا بود. البته این رو بالا گفت شده داره تکرار میکنه که خب این ولی در واقع لامدا اکسپرشن سینتکس که خب دیدیم که این شکلی لامدا ایکس و ایگره اینو که دیدیم میگذارم سام مساویس با این دیدیم پاسینگ تریلینگ لامدا فولد فلان according to Kotlin convention if the last parameter of a function is a function you can call it like this. واسه همین ران هم علاقه همینه چون اصلا تگ فانکشن فکر کنم باشه. such syntax is also known as trailing lambda. trailing فکر کنم در ادامه یه همچین چیزی معنا بده. واسه همین میگم معناها رو یاد بگیریم. دنباله دار در ادامه عقبی. trailing lambda لامدایی که در ادامه اومده. چون تو مسابقه ممکن ازت بپرسن آقا تریلینگ لامدا چیه؟ لامدایی که فانکشنی که پارامتر آخرش لامدا باشه اینطوری. واسه همین تو اصلا حتی تو کامپوز اگه دوباره ما باید بریم تو کد مثال عملی ببینیم. نگاه تو کامپوز هم اگه دقت بکنیم ما این قضیه رو داریم. مثلا توی اسکرین ببین مثلا این باکس خب اگه دقت کنیم باکس خب باز بسته یه لامدا گرفت. چرا؟ چون باکس آرگومان آخرش خودش فانکشنه. دیدی؟ چقدر الان همه چیز داره معنادار میشه عملا. واسه همینه که تو اینجور لامدایی پاس میدی. واسه همین حتی میتونی اصلا اینم پاک بکنی
اونا چون دیفالت ولیو دارن. اگر اینها همشون دیفالت ولیو داشته باشن تو راحت میتونی اصلا بگی که باکس باز فلان شبیه ران هم علل قاعده. بذار کنترل زد بزنم. ران رو در واقع که اسکوپ فانکشن بود بیایم مثلا اینجا چک بکنیم. ران آکولات باز بسته. حتما باید توی اسکوپ فکر میکنم اینجا رانش بکنم. ران خودش هم تو میبینیم که یه دونه باز تک پارامتره و اونم فانکشنه. واسه همین کار رو صرفا انجام میده. اینلاین هم کرد. اینم اینلاین کرده. خب ران هم ممکنه خیلی بزرگ بشه. این اینلاینینگ بس حجم و اینا هنوز واسه من جاش سواله. باید با یک متخصص کاتلینی بیشتر کم صحبت بکنم. بگذاریم. تریلینگ. خب it implicit name of a single parameter. خب it is very common for a lambda expression to have only one parameter. اگر one parameter داشته باشه parse a signature without any parameters. The parameter does not need to be declared. The parameter will be implicitly declared under name it. فیلتر مثلا. من حتما میخوام این رو ببینم که دقیقا تو بیا این ور مثلا بگم که آقا یه لیست آف تعریف میکنم که مهم از جنس اینت باشه. دات فیلتر ایت مثلا بزرگتر از 1. خب ببینیم فیلتر چه شکلی تعریف شده. فیلتر میگه که یه دونه آره دیگه یه پردیکتور گرفته که از جنس تیه، یعنی یه دونه پارامتر گرفته و یک بولین باید ریترن کنه. آها، چون تک پارامتر بوده دیگه نیاز نیست که من حتما بهش اسمی چیزی بدم، میگم ایت، خودش میفهمه این ایت همون پارامتر است. زیبا بود، یعنی قشنگ دیگه کم کم همه اینا رو میفهمیم. خودم خیلی هیجان زدم. Returning a value from a lambda expression. خب آره دیگه فیلتر چون دیدیم که باید یه چیزی ریترن، بولین باید ریترن بکنه. qualified returns using the qualified return منظور چیه؟ اصلا بنویسی ریترن، چون اینجا مثلا نوشته ریترن at filter. نمیدونم چی دیدم بقولم اونا، ولی خب بذار دادشون رو بکنم. در واقع ریترن لیبل داره. آره یه همچین حالتی. بذار مثلا ریترن فلان for each lit. اینجا فکر کنم تایپو دارن ها. لیت چیه؟ یا اینجا for each ریترن کرده که فانکشن رو ریترن نکنه، چون دیدیم که این میتونه اگه ریترن معمولی بکنی کلش رو ریترن میکنه. اوه نکنه این لیبلشون توی تعریف کرده. بذار اینو بخونیم. بحث بریکه. هولی شت، این توی اون لیبل درست بود واقعا با assign. Any expression that may be marked with a lambda. Lambdas have the form of a identifier followed by at sign, such as abc at, not at abc. Your foo bar at. The label expression just added the label in front of it. Loop at فلان. این expression رو چیز کرده. So you can راحت بریک میکنین اینو در این سطح صرفا. یا بیر کانتینیو ریترن، حتی لیبل خیلی قشنگه چون این ریترن کلش رو ریترن میکنه. لیت ات ریترن کرده ات لیت. اوه وای چقدر زیبا، چقدر زیبا. منم اینم نمیدونستم، تو بول نیده بودم. ریترن ات وان، حتی میتونی بهش چیزم بدید. خب بگذاریم. قشنگ بود، من اونم نمیدونستم. qualified return دیگه که اینو مثلا این فیلتر ریترن بکنه، چون توی یه سری سناریو اینلاین هم هست این، چون این اینلاینه. من فکر میکنم البته گفت که
با کراس اینلاین باشه تا بتونه بالاییه رو هم حتی بریکش بکنه یا ریترنش بکنه در واقع. حالا اون یه نکته ایه. Other was evaluated as last name implicit returned. یا میتونی اینطوری بگی یا اینکه چیزی هم نگی خودش اینو ریترن میکنه بای دیفالت. نیاز نیست که اصلا بگی بهش. چون مثلا ببین sorted by نگی این چیزشه. The convention allowed passing lambda function outside of the parameter allowed for link you style code. این دیگه چیه؟ پشمام. language integration query. این خود بخون، من واقعا دیگه حال ندارم، من دارم نابود میشم تا این ویدیو رو تموم بکنم. چرا اینقدر مسائل عمیق وجود داره. بذار فیلتر ایت مساوی با این دات سورت بای ایت دات مپ فلان. خب یکم بیشتر توضیح نمیدادی؟ ببینی اصلا خودش چی میگه. میگه که language integrated query is the name for set of technology based on the integration of query capability directly into C# فلان. Traditional query against a data or expression simply فلان. فکر کنم اون دات این چینینگ رو فکر کنم منظورشه. simple as thing فلان the component of the query نه فلان. For developer who writes a query, yes, the most the part is the query expression. Query expression are written query syntax. By using query syntax, you can perform filtering, ordering, and grouping operation on data source with a minimum of code. You can same basic query expression pattern of query مثل SQL database دیگه. Add for example the following فلان the expression for each I console.write query from in where اوه چقدر زیبا. سیشا واقعا همچه امکانی میده. how to enable in memory data remote data. همونو میگه دیگه، ولی کاتلین کار زیباتری کرده که این به نظر من آره خوشگل تره. دات فلان دات بسیار که معناش جالب تر. پس چی شد؟ پس این با پاسینگ فلان outside of the parentheses بدی همچین استایلی میده که انگاری اونطوری نوشتی. یه چیز جدید دیگه هم یاد گرفتیم. language integration query. پشمام، من اینقدر باستفاد نشده بودم هیچ وقت تو این زمان کم. understanding for unused variable. اگه variable هم استفاده نمی کنی میگه که اونو underline بکن که دیگه چیز میشه. destructing in lambdas is dedication part of destructive. اینا من فکر کنم راجع به کانستراکتور و دیستراکتور هم جداگونه صحبت بکنیم، چون این تایتلش میشه چی؟ اصلا کجاست؟ destructing the declaration. چون تو بحث آره یه سری کانسپت و فان اینا you can specify the destruction parameter. چون الان واقعا حالشو ندارم دیگه، حالا اینم بخوام صحبتشو بکنیم خیلی داره مطلبه. one parameter فلان، two parameter 3 a destructive pair of another parameter فلان. یه چیز خوشگل بهم بده. خب نگاه یه انتری داد که گرفتم مثلا انتری یه پیره خب که تو مپ، چون تو مپ داری میزنی مپ دات ولیو بهت انتری میده که میگه انتری دات ولیوش، یا میتونی بسید دیستراکتیو خودش اتوماتیک انتری رو دیستراکتش میکنه. کانستراکت ساختن، دیستراکت خراب کردن، یعنی چیزی به اون پارامترهایی که داره کی و ولیو و مستقیم ولیو رو چیز میکنه. دیستراکتیو منظورش همینه بستش. حالا این البته میشه جداگانه راجبش صحبت کرد، چون اینا یک کامپوننت 1 کامپوننت 2 کامپوننت 3 داره، اونم داستان خودشه. مثلا پرسن رو تو میتونی اینطوری دیستراکتش بکنی، بحث دیستراکت آبجکته، اونم سر جای خودش صحبت میکنیم. ولی پشمام چقدر چیز میزید گفتیم. خب انانیمس فانکشن گفتیم فانکشنی که اینطوریه، نام نداره، میپرم از روش، فیلتر با این فانکشن.
anonymous function dot. When passing anonymous function parameter, place them inside the parentheses. The shortest syntax that allow you to leave the function outside the parentheses work only for lambda expression. فقط واسه لامدا تو نمیتونی انانیموس کلاس رو اونطوری چیزی میزی بکنی، چون فیلتر دیدیم که تک پارامتره هست. این نکته مهمیه. خب closure. A lambda expression or anonymous class can access its closure. closure یعنی چی؟ چشم داره به فاکی فنا میره. بسته، خاتمه، دریچه، فلان. Can access its closure. فکر کنم منظورش اسکوپه. Which include the variable declaration in the outer scope. فکر کنم دید به بیرون. The variable captured in the closure can be modified in the lambda. کلوزر فکر کنم منظورش اون اینکه میگه حالت بسته چیز در بستن، جوری بهت بگم یه کلوزریه خب که میتونه آوتسایدش رو ببینه، ولی خب لوکال تعریف بکنی آوتساید دیده نمیشه. ولی اینطوری ما دید داریم، ولی اینطوری ما دید نداریم. یونی دایرکشناله. وای بسته دیگه، بسته تموم چرا نمیشه. دیگه آخرین مبحثه. خب ول کن. میگه که فانکشن لیترال وید ریسیور که گفتن یه حالت اکستنشن فانکشن داره دیگه، که میگه این صحبتشو کردیم دیگه. بسته دیگه. Lambda expression can be used the function literals with receiver when receiver can be inferred from the context. One of the most important example of their usage is type safe builder. هر جا میره یه دونه لینک میزنه به یه جای دیگه. ببین یه فانکشن HTML تعریف کرده که یه اسمی داره که روی HTML تعریفش کرده، یه حالت اکستنشن فانکشن داره. خب از اونجایی که تک پارامتر است من میتونم به صورت لامدایی بهش پاس بدم که یه دونه HTML رو در نهایت ریترن میکنه که ولی HTML اینو روش کال کرد و در نهایت ریترن کرد این. بنابراین یک کلاس کلاس HTML هم این بالا تعریف کرده که این اونه دیگه، که یه بادی هم داره توش. واسه اینو یه دونه یونیت سرش زده که بنابراین اینطوری کرده، یعنی این لامدا میشه این. خب این روی اون کال میشه. حالا بادیو به اینجا داده، بادی رو اون کال کرده. صبر کن. اینطوری یه دونه فانکشن که داده اینیتو روش کال کرد و ریترن کرد دوباره HTML رو. بذار create the receiver object. Pass the receiver object to the lambda. Lambda with receiver being here calling a method on a receiver object. نمیدونم این منظورش دقیقا این بادی اون بادیه یا میتونی هر چیز دیگه بذاری. این خودش هم جالبه، مبحث جالبیه. چون ببین نه این فان HTMLه. داریم قاطی پاتی میکنیم. این خودش یک فان هست، این کلاسه. یه دونه فان چیز کرد که چون تک پارامتر است اینطوری کرد. یه بار دیگه مرور بکنیم. یه HTML در نهایت خودش ریترن میکنه. چی میگیره ازت؟ یه دونه از جنس یه فانکشنی که حالت اکستنشن فانکشن رو این داره که بادیه. اینش چه مطور فهمش واسم سخته. فکر کنم دیگه خسته شدم، دیگه دارم میمیرم، به خاطر همین بود باشه. اینم خیلی خوب بود، دمت شما گرم، ولی من دیگه مردم. ببین تایپ سیف بیلدر چیه. تایپ سیف بیلدر من دیگه نمیکشم. این مربوط به کاتلین DSLه. بذار من اینو تو ویدیو جادوگونه در آینده بذارش درست میکنم. تو دهن سرویس توی فانکشن ها گذاشتیش بیلدر. مثل اینکه فانکشن با یک اپیزود دیگه هم داشته باشد که چون دقیقا تو زیر مجموعه فانکشن ها گفته. رسما خب چون فانکشنه. اینو میریم اپیزود بعدی دیگه. من دیگه واقعا نمیکشم. همین واسه همین اپیزود بسه. خب لایک، دونیت، کامنت، چیزای خوبیان. منم مردم. تا اپیزود بعدی بدرود.